امشب در 24 عقب نشینی تهران در آستانه صدور قطعنامه آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. I made a request for Iran to stop. ایران قبول کرده ذخیره اورانیوم 60% رو بیشتر نکنه. گروسی میگه امیدواره جمهوری اسلامی به حرفش پایبند بمونه. رهبر جمهوری اسلامی میگه حوزه علمیه باید درباره رمز ارزها هم نظر بده. به گفته علی خامنه‌ای این نهاد باید برای رسیدگی به مسائل روز متحول بشه. و نگرانی ایرانیان از پیامدهای برنامه‌های ضد مهاجرتی دولت ترامپ. رسانه‌ها از دورخیز دولت جدید آمریکا برای کاهش شمار مهاجران میگن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در گزارشی به شورای حکام آژانس اعلام کرده ذخایر 20% و 60% ایران بعد از گزارش قبلی آژانس همچنان افزایش پیدا کرده. بر اساس گزارش تازه رافال گروسی، یافته‌های آژانس در مورد ذرات اورانیوم با منشأ انسانی در مکان‌های اعلام نشده در ایران مطابقت نداره و آژانس نیازمند اطلاع از مکان فعلی مواد هسته‌ای یا تجهیزات آلوده مرتبطه. Made a request for Iran to stop increasing. من از ایران درخواست کردم که افزایش ذخایر اورانیوم 60% رو متوقف کنه و این مورد قبول ایران قرار گرفت و قدم‌های اولیه برداشته شد، همانطور که در گزارش من اومده و توسط بازرسانم تایید شده. البته مذاکرات مهمتری در شورای حکام جریان داره. ما باید محتاط باشیم و بررسی کنیم که آژانس چه کاری انجام میده. اما اون چی که من می‌بینم تمایل به تعامل و همکاری با ماست و نه فقط در چارچوب مذاکره با ما. من حتی دیشب با وزیر خارجه ایران در ارتباط بودم. بنابراین می‌بینم تمایل جدی وجود داره برای گفتگو با ما مثل بعضی تصمیم‌های مهم یا اقداماتی مثل پذیرش کاهش ذخایر 60% یا حضور بازرسان جدید و با تجربه. خبرنگارمون مریم رحمتی از نیویورک، همینطور سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ماست. با سمیرا شروع می‌کنم. این یکم متفاوته با حرفایی که دیروز شنیدیم که ایران موضعش رو در مورد غنیسازی 60% تغییر داده. به نظر میرسه که اونطوری که آقای گروسی میگه از قبل به چنین اطلاعی رو داده بودن. همینطور متفاوته و روشن هم نیست که دلیل این تناقض‌ها چه هست. آیا واقعا یک اشتباهی صورت گرفته؟ منابع آگاهی که دیروز اون خبر رو در وال استریت ژورنال منتشر کرده بودند اونها اشتباه کردند یا داره یک پشت پرده سیاسی دیگری رقم میخوره؟ هیچ کدوم از اینها بر ما روشن نیست. ما دیروز راجع به این صحبت میکردیم که جمهوری اسلامی در سفری که هفته گذشته آقای گروسی انجام داده بود به تهران این تهدید رو انجام داده که اگر قطعنامه علیه من صادر بشه ذخایر و اون انباشت اورانیوم 60% خودم رو باز هم افزایش خواهم داد. این در حالیه که اینطور نیست که الان جمهوری اسلامی اینها رو افزایش نده. هر کدام از گزارش‌های فصلی آژانس که میاد ما شاهد افزایش اون اورانیوم 60% هستیم. منتها بحث این بود که شاید دیگه تا حد 60% غنیسازی جمهوری اسلامی انجام نده. امروز آقای گروسی خودش با زبان خودش داره میگه که هفته گذشته که در تهران بودم از ایران چنین چیزی رو خواستم. در واقع یک پیشنهادی هست که خود آقای گروسی مطرح کرده و جمهوری اسلامی هم این رو پذیرفته. این یک تناقضی است که الان مشاهده داره میشه. شاید نشون دهنده تنشی باشه که در شرایط فعلی وجود داره. میدونیم که به رغم این صحبت‌ها این که جمهوری اسلامی گفته شده که پذیرفته، آقای گروسی هم خیلی داره مثبت صحبت میکنه. میگه که این یک قدم اولیه و کوچک است که جمهوری اسلامی داره در مسیر درست برمی‌داره. توصیه کرده به کشورهای عضو شورای حکام که قطعنامه صادر نکنند. با این همه تأثیری نداره. این اعضای شورای حکام هستند که آقای گروسی باید به حرفشون گوش بده، نه برعکس. حالا بحث اینجاست که اگر این قطعنامه صادر بشه به رغم اون میلی که به نظر میرسه آقای گروسی داره، اگر بخوایم حرفای خودش رو شاهد بگیریم، خب ما داریم به سمت افزایش تنش‌ها میریم و به سمت این میریم که شاید مکانیزم ماشه مشخصا از سمت اون سه کشور اروپایی بخواد فعال بشه. فرداد میدونیم که اون سه کشور
کشور اروپایی از قطعنامه حمایت کردن. نیویورک تایمز ساعتی پیش گزارش رو منتشر کرده، میگه که این قطعنامه اصلا روز گذشته کاراش انجام شده، حمایت آمریکا رو هم داره، بین کشورهای عضو هم پخش شده. حالا باید ببینیم که این رأیگیری که ممکنه فردا یا پس فردا انجام بشه چه سرانجامی خواهد داشت و مشخصاً میتونه تنش‌ها رو فردا بسیار افزایش بده. مریم، در مقر سازمان ملل متحد کشورهای دیگری که نگران برنامه هسته ایران هستن مثل اسرائیل چطور دارن واکنش نشون میدن؟ همینطور فرداد، اما در ادامه صحبت‌های سمیرا باید بگم که اینجا دو کشور اروپایی و نماینده ایالات متحده آمریکا که هر سه عضو دائم شورای امنیت هستند ساعتی قبل به من در مورد قطعنامه علیه جمهوری اسلامی ایران در شورای حکام صحبت کردند. ایالات متحده آمریکا گفت که همکارانشون در ویانا درگیر این مسئله هستند و این قطعنامه به زودی تصویب خواهد شد و همچنین این دیپلمات‌های بلندپایه در مورد برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی ابراز نگرانی کردند. اما برگردیم به سازمان ملل. می‌دونیم که سازمان ملل متحد همواره نگرانی عمده‌ای درباره برنامه هسته‌ای ایران داشته و بر لزوم شفافیت و پایبندی به توافقات بین‌المللی تاکید کرده. میشه گفت اعضای جامعه جهانی برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی رو تهدیدی برای صلح و امنیت جهانی می‌دونن و وقتی میگیم سازمان ملل تنها از آژانس بین‌المللی انرژی اتمی حرف نمیزنیم، از شورای امنیت، مجمع عمومی و دفتر دبیرکل سازمان ملل هم صحبت میکنیم و همچنین دیگر اعضای جامعه جهانی که هر کدوم نگرانی هاشون متفاوت هست. بعضیا هستن که متحدان جمهوری اسلامی هستن از جمله روسیه و باز هم وقتی بحث به موضوع برنامه هسته جمهوری اسلامی میرسه در برسر قطعنامه‌ها علیه جمهوری اسلامی با کشورهای دیگر به توافق میرسن و به همین دلیل هم هست که نگرانی شورای امنیت در این مورد بسیار مهم هست، چنانچه که با اینکه IAEA مستقل عمل میکنه ولی تمام گزارش‌هاش در همون به زودی که تهیه میشه به شورای امنیت هم ارسال میشه تا شورای امنیت بتونه از فشاری که میتونه بر روی جمهوری اسلامی بیاره توسط قطعنامه ها، توسط تحریم ها استفاده بکنه. و اسرائیل هم توسط ایالات متحده آمریکا در شورای امنیت موضع بسیار مهمی داره و همواره در این مورد شریک هست و در مورد قطعنامه‌ها با متحدان آمریکایی رایزنی میکنه. دقایقی قبل من با دنی دنان سفیر دائم اسرائیل در سازمان ملل در مورد برنامه هسته جمهوری اسلامی و گزارش رافائل گروسی در مورد ذخایر یورانیوم صحبت کردم و او در این مورد اظهار نگرانی کرد و او همچنین یک نکته مهم دیگری رو اشاره کرد در مورد اینکه دولت جدید آمریکا تحت رهبریت دونالد ترامپ میتونه این موضعی که الان دولت بایدن داره یا آمریکا داره تغییر بده و بتونه فشار بیشتری رو وارد بکنه بر روی جمهوری اسلامی. همچنین با رابرت وود معاون نماینده دائم ایالات متحده آمریکا صحبت کردم و از او در مورد همین گزارش رافائل گروسی پرسیدم که بخشای از این دو صحبت رو با هم ببینیم. فکر کنم کل جامعه بین‌المللی باید از این یافته‌ها بسیار نگران باشن. این نشان دهنده تلاش ایران برای دستیابی به توانایی‌های هسته‌ای و جهان باید اقدامی انجام بده. این فقط مسئولیت اسرائیل نیست، بلکه مسئولیت تمامی دموکراسی غربیه که جلوی دستیابی ایران به توانایی‌های هسته‌ای رو بگیرن. ما شاهد تمایل به نابودی اسرائیل از طریق ارسال راکت‌ها بودیم. اونا میتونن همین کارو با کشورهای دیگه هم انجام بدن. فکر می‌کنم دولت جدید آمریکا فشار بیشتری روی ایران اعمال خواهد کرد و ما این انتظار رو نه فقط از سوی آمریکا بلکه از دیگر کشورهای اروپایی هم داریم. ببینید ما همیشه و در همه موارد درباره فعالیت هسته‌ای و رسیدن 60% اورانیوم اورانیوم ایران خیلی نگرانیم. میدانم که آژانس این موضوع را از نزدیک بررسی می‌کند. ما هم گزارش نهایی مدیر کل آژانس را دریافت خواهیم کرد و آن را بررسی می‌کنیم. ما همانطور که سالها گفته ایم خیلی نگرانیم.
حالا منتظر قطعنامه کشورهای اروپایی و ایالات متحده آمریکا علیه جمهوری اسلامی در شورای حکام باشیم. گزارش جدید رافائل گروسی میتونه در شورای امنیت هم باعث تصویب قطعنامه علیه جمهوری اسلامی بشه، مخصوصا بعد از اینکه دولت جدید آمریکا وارد مرحله عملی بشه و قدرت رو در دست بگیره. میدونیم که از سال 2006 تا حالا 5 قطعنامه علیه جمهوری اسلامی تصویب شده که همه این قطعنامه ها بسیار مهم هستند و تحریم هایی رو علیه جمهوری اسلامی وضع میکنن. از جمله مهمترینش همین قطعنامه 2231 هستش که تا حالا هم اعضای شورای امنیت همواره جمهوری اسلامی رو متهم میکنن به اینکه چطور جمهوری اسلامی در سالهای گذشته این قطعنامه رو نقض کرده و به همه نکات این قطعنامه پایبند نبوده. به هر حال باید منتظر واکنش‌های بیشتری باشیم. دفتر دبیرکل سازمان ملل هم به من در این مورد پاسخی داده که اون هم گفته که مهم اینه که الان جمهوری اسلامی ایران داره با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی همکاری میکنه، اما اون چه که ما تا حالا از آژانس شنیدیم متفاوت هست. جمهوری اسلامی در همکاریش با آژانس همواره دچار مشکل بوده و همواره خود رافائل گروسی شکایت کرده از اینکه چطور مقامات جمهوری اسلامی جلوگیری میکنن از تحقیقات یا بازرسی کارمندان آژانس در ذخایر یورانیوم و همچنین پایگاه هسته‌ای جمهوری اسلامی. به هر حال باید منتظر باشیم و ببینیم که این قطعنامه در شورای حکام به کجا میرسه. سمیرا، فکر کردم چیزی دیگری می‌خواستی اضافه کنی. فرداد، میخواستم راجع به تأثیر صدور این قطعنامه صحبت بکنم که الان ما داریم راجع به این صحبت میکنیم که این قطعنامه اگر تصویب بشه چه شرایطی پیش میاد. تنش‌ها داره زیاد میشه به رغم اینکه جمهوری اسلامی داره چیزی رو قبول میکنه، اما کشورهای اروپایی مصرن که قطعنامه صادر بشه. خب چه اتفاقی میفته؟ چرا الان ما داریم بحث تنش رو انجام میدیم؟ این قطعنامه برخلاف مواردی که در 1-2 سال گذشته دیدیم صرفاً در محکومیت اقدامات جمهوری اسلامی نخواهد بود، صرفاً ابراز نگرانی نخواهد بود. کشورهای عضو شورای حکام مشخصاً آقای گروسی خواهند خواست که بره یک گزارش تفصیلی راجع به پایبندی‌های جمهوری اسلامی به تعهدات هسته‌ای خودش تهیه بکنه. آقای گروسی گفته که این گزارش رو در ابتدای سال 2025 تهیه خواهد کرد. این گزارش میتونه گام اول باشه، میتونه یک اقدام بسیار جدی باشه برای اینکه 3 کشور اروپایی مکانیزم ماشه رو فعال بکنند، برای اینکه تحریم‌های حداکثری شورای امنیت علیه جمهوری اسلامی برگرده. چه زمانی بعد انتظار داشته باشیم اگر گزارش آقای گروسی ابتدای سال 2025 تنظیم بشه، ارائه بشه؟ اولین جلسه شورای حکام بعد از اینی که الان در حال برگزاری هست در ماه مارس خواهد بود. آن زمان هم آقای ترامپ هست در کاخ سفیده. باید ببینیم که آن زمان در ماه مارس آیا ما به سمت این خواهیم رفت که تحریم‌های حداکثری برگرده، مقدمات اولیه فعال شدن مکانیزم ماشه مهیا بشه یا نه؟ این رو بعد ببینیم. اینها همه این بحث‌ها داریم در شرایطی انجام میدیم که مد نظرمون سازمان رسمی هست که دیدبان هسته‌ای سازمان ملل متحده یعنی آژانس. اینها مجزا از اون هست که اگر اسرائیل یا آمریکا بخوان یک اقدام نظامی علیه تأسیسات هسته‌ای ایران انجام بدن. ممنونم از تو سمیرا قرایی در وزارت خارجه و همینطور از همکار دیگرم مریم رحمتی در مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو، و آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند هم به ما پیوستن. آقای حسامی، به نظرتون به کجا خواهد رفت این تنش ایران و آژانس؟ زمزمه‌های متفاوتی داریم میشنویم. خبرنگاران در وین حرف از این میزنن که احتمالاً قطعنامه صادر خواهد شد در شورای حکام، اما از طرف دیگر حرفای آقای گروسی رو وقتی گوش میدید به نظر میرسه که هنوز کورسوی امیدی هم از سوی او وجود داره. فردا جان، چرا سوالای سخت همش از من میپرسی؟ ببین جالبه دیگه، الان سمیرا کانتکست خیلی خوبی به این صحبت‌ها داد. من اینجوری میبینم که تمام این مانورها در حقیقت در راستای حرکات دیپلماتیک و دیپلماسی داره انجام میشه، به این معنا که چه اهرم‌های فشاری آژانس و جامعه بین المللی و بعد تریو 3 کشور اروپایی و بعد آمریکا در دست دارن
و چه اهرم‌های فشاری رو جمهوری اسلامی میتونه استفاده کنه که اون نتیجه مطلوبی رو که میخواد بگیره. اگر اینجوری بهش نگاه کنید، بعد این چالش‌هایی که سمیرا الان مطرح کرد معنا پیدا میکنه. یعنی چی؟ یعنی که خب در راه دیپلماسی، حالا شما اسمشو بذارید نیش و نوش، چماق و هویج، ولی دست کدوم طرف رو بیشتر میبره بالا و بعد چه فشاری روی طرف مقابل میذاره. با این منوالی که الان سمیرا صحبت کرد و اون تایملاینی رو که داد، اون زمان مدتی رو که مد نظرش بود، کاملا گویاست که بالاخره یک انتخابات در آمریکا اتفاق افتاده، جامعه بین‌المللی تحریما رو امروز شروع نکرده، مکانیزم ماشه روی میز، سانست کلاز و غروب برجام یکم روی میزه. من اینو اینجوری میبینم که اینها در حقیقت مانورهای دیپلماسی و دیپلماتیکه. به علاوه بر اینکه من فکر کنم از اکتبر 7 به اصطلاح سال گذشته 2023 بازی هم عوض شده، یعنی در حقیقت طرفین دست خودشون هم یه جورایی نشون دادن. من اینو در این کانتکست میبینم. آقای برزگر، فکر میکنید اصلا جمهوری اسلامی یک بازی مشخص الان در دست داره یا بیش از هر چیز دیگری منتظر تا 20 ژانویه بشه، دولت ترامپ بیاد سر کار و بعد ببینه که با چه کارت‌هایی طرف مقابل داره بازی میکنه که در مقابل اون کارت‌های خودش رو نشون بده؟ بله، جمهوری اسلامی البته مدت هاست که سیاست خرید زمان رو در پیش گرفته، یا در واقع بر این گمان هست که از این ستون به آن ستون فرجی است، اما روند حوادث نشون داده که چنین نیست و هر چی که زمان گذشته وضعیت جمهوری اسلامی بدتر شده، به ویژه در یک سال گذشته که بازوهای نیابتی جمهوری اسلامی در منطقه به شدت ضربه خوردند، کوتاه شدند و خیلی از اون چیزی که رهبران جمهوری اسلامی از اون به عنوان بازدارندگی نام میبرند در واقع از بین رفته. درسته که آقای گروسی میخواد نشون بده که دستاورد سفرش این بوده که جمهوری اسلامی حداقل دیگه اون اورانیوم با غلظت 60% رو بیش از این تولید نکنه، در حد فعلی که حدود 185 کیلوگرم هست نگه داره. اما طبق تعریف خود آژانس بین‌المللی فراموش نکنیم که همین میزان، یعنی 185 کیلوگرم، برای تولید، یعنی از نظر تئوریک و نظری اگر بقیه امکانات فراهم باشه، چون به رسوندن 60% به 90% لازم برای ساخت سلاح هسته‌ای کار چندان سختی نیست و یکی دو روز هم بیشتر طول نمیکشه. مسئله این هستش که این پیشنهادی که جمهوری اسلامی داره میده که 185 کیلوگرم اورانیوم با غلظت 60% رو حفظ بکنه و بیشتر نکنه، خود این برای ساخت 4 بمب اتمی کفایت میکنه. بنابراین مشخص هستش که چون این مسئله اساساً نگرانی‌های غرب و سه کشور اروپایی رو برطرف نمی‌کنه. دولت بایدن باید دید که آیا در آخرین ماه‌های حضور خودش در قدرت میخواد با سه کشور اروپایی همراهی بکنه یا نه. در نوبت قبل هم دیدیم که در واقع در آخرین لحظات بود که آمریکا از قطعنامه پیشنهادی سه کشور اروپایی حمایت کرد و خودش در واقع پیش قدم نشده بود. علتش این هستش که در واقع جمهوری اسلامی با مسئله خرید زمان موفق شده، به ویژه در یک سال گذشته که همه توجه‌ها معطوف شده بود به جنگ غزه، با شتاب بیشتری به در واقع غنیسازی اورانیوم با غلظتی که میتونه کاربرد نظامی داشته باشه ادامه بده. اما از اینجا به بعد به نظر نمیرسی که اینطور باشه. همونطور که اشاره شد، خب البته آقای گروسی نوعی بازی دیپلماتیک رو هم میکنن. پلیس خوب و پلیس بد هست. از یک طرف در واقع نمیخواد به عنوان نهاد ناظر ارتباطات خودش رو با جمهوری اسلامی به طور کامل قطع بکنه، از کوچکترین دستاوردی هم حمایت میکنه. اما به خاطر داشته باشیم که در تهران لعن آقای گروسی قاطع‌تر از هر زمان دیگری بود. یعنی بعضی از این موارد از جمله بازرسی ها رو غیر قابل بحث خوند. معمولا در سفر به تهران این گونه حرف نمیزد، وقتی که برمیگشت در واقع اینطور حرف میزد. مجموعی از این مسائل هست. یا میبینیم که اون در واقع بخشی رو که در طالقان اسرائیل مورد حمله قرار داد، نهاد ناظر دیدبان در واقع هسته‌ای سازمان ملل متحد اونجا رو اساساً هسته‌ای قلمداد نکرده و این خب اختیار عمل بیشتری طبیعتاً به
کشوری مثل اسرائیل میده که به مراکزی که به نوعی به برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی مخصوصا بخش نظامی اون مرتبط هستن بتونه حمله بکنه. به نظر نمیرسه که این در واقع خاصی جمهوری اسلامی تحقق پیدا بکنه. 3 کشور اروپایی به صراحت گفتند که در واقع دستاوردهای سفر مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به تهران تغییری در مسیر و نگاه اونها ایجاد نکرده، ارزیابی اونها تغییر نکرده و به نظر من تصویب این قطعنامه تقریبا قطعی است علیرغم تهدیدهایی که جمهوری اسلامی داره انجام میده. آقای حسامی، در زمینه این خرید زمانی که آقای برزگر بهش اشاره کرد، حالا ما که قاطعانه نمیدونیم، اما از رویکردها به نظر میرسه که در دولت آقای ترامپ خرید چنین زمانی بسیار دشوارتر باشه. یعنی به نظر میرسه که یا جمهوری اسلامی باید یک توافق معناداری با آمریکا بکنه یا واقعا بره سراغ بمب هسته‌ای. و فکر می‌کنم سوال $1,000,000 همینه، به نظرتون کدام یک از این دو گزینه رو انتخاب میکنه؟ جالب دیگه، ببینید این امروز نیست که تحریم‌ها اعمال شده یا فشار حداکثری اعمال شده. شما صحبت‌های احمدی نژاد به عنوان رئیس جمهور ایران ببینید، اینقدر تحریم اعمال کنن که زیر پاشون علف سبز بشه. درسته؟ حالا برگردیم به 12 13 14 سال بعد، برگردیم به عقب، حالا برگردیم بیام جلو. الان آقای عراقچی میگه که شما فشارهای حداکثری رو اعمال کردید، نتیجهش این بود که ما غنیسازیمون رو بردیم بالا. یعنی دقیقاً این اهرم‌های فشار داره استفاده میشه. الان هم به اینجا رسیدیم. حالا اینکه پیشنهاد از طرف آژانس اومده یا ایران یا جمهوری اسلامی خودش این پیشنهاد رو کرده برای مصرف داخلی و حفظ آبرو ممکنه باشه، ولی مسئله دیپلماسی روی میزه. من بر این باورم که اگر مسئله اتمی، مسئله بازدارندگی و احساس امنیت کردن راجع به رژیم چنج باشه، تغییر رژیم باشه، جمهوری اسلامی در این مقطع زمانی به نظر میاد به طرف معامله و یک به اصطلاح تعهد دیگه‌ای داره تن در میده. اما اینم بدونید که تمام مکانیزم ماشه و برجام در واقع تمام پروویژن‌ها، یعنی تمام تبصره‌هایی که توی برجام بود، بر این باور بودن که جمهوری اسلامی خارج خواهد شد. بنابراین تمام چیزهایی که نوشتن یک طرفه بود که اگر جمهوری اسلامی خارج شد. اما ترامپ خارج شده و الانم به نظر من ترامپ میخواد وارد بشه. هم برایان هوک اینو گفته و من فکر کنم هم ترامپ خودش مد نظر اینو داره و هم مارک روبیو که به اصطلاح چیف دیپلمات آمریکا خواهد بود این معامله رو در آینده میبینه و من فکر میکنم اینا اهرم‌های فشاری که استفاده کنن چی دیگه به اون اضافه بشه، به نظر من الان بحثه. خود هدف غایی NPT هم محدود کردن دسترسی یا منع گسترش تسلیحات اتمیه که این هم در واقع اروپا مد نظرشه. حالا اهرم‌ها رو میتونه استفاده کنه. بنابراین جواب من این که هر دو دنبال معامله. آقای برزگر، اگه واقعا چنین معامله صورت بگیره به گمان معامله قرن خواهد بود. اینطور نیست؟ اگر دولتی مثل دولت ترامپ با جمهوری اسلامی معامله بکنه، هم برای جمهوری اسلامی تضمین زمانی اون احتمالاً خیلی طولانی تر خواهد بود. وقتی یک دولت جمهوری خواه، اونم دولتی مثل ترامپ توافق بکنه، احتمالاً در دولت‌های بعدی هم بقا پیدا خواهد کرد. در بین اپوزیسیون جمهوری اسلامی هم یک دلشکستگی بزرگ به وجود خواهد آمد. میتونه کارت برنده بزرگی برای جمهوری اسلامی باشه. آیا فکر میکنید خامنه‌ای یا هر کسی که اگر بعد از مرگ او جایگزینش بشه حاضر باشه چنین جام زهری رو بنوشه؟ خب ببینید، به هر نوع توافق احتمالی میشه گفت معامله، اما معامله داریم تا معامله. من فکر نمی کنم در شرایط فعلی بعد از در واقع رویارویی نظامی مستقیم جمهوری اسلامی و اسرائیل و فشاری که در واقع دولت اسرائیل وارد میکنه که از این موقعیت نهایت استفاده رو بکنه و اون نگاهی که هم خود ترامپ و هم تیم او دارن و این رو به کرات بارها به صراحت گفتن، به مواضع کسی مثل مارک روبیو یا برایان هوک یا مشاور امنیت ملی که نامزد شده، در واقع همه اینها خیلی روشن و صریح در مورد بله ببخشید من یادم رفت یک لحظه
خیلی صریح و روشن مواضع خودشون رو در این زمینه مطرح کردن. شما مواضع هاکبی سفیر پیشنهادی ترامپ در اسرائیل رو ببینید، میگه مذاکره با نیروهای نیابتی در کار نخواهد بود، اونها باید نابود بشن. این یک رویکرد بسیار متفاوت هست. خود ترامپ میگه ما به دنبال ضربه زدن به ایران نیستیم، اما خیلی مسئله خیلی ساده است، اونها نباید سلاح هسته‌ای داشته باشن. سلاح هسته‌ای نداشتن یعنی اینکه نباید اورانیوم غنی شده به غلظت 60% یا حتی 20% رو داشته باشن. یعنی نه اینکه 185 کیلوگرم اورانیوم با غلظت 60% داشته باشن بعد هم برن با هم معامله بکنن. در همون زمانی که جمهوری اسلامی تعهدات برجامی رو پذیرفته بود، داشت بهش عمل میکرد که غنیسازی رو در حدود 3% خورده درصد در واقع پیش ببره، ترامپ زیر بار برجام نرفت، از برجام خارج شد، برای اینکه اقدامات منطقه‌ای و دیگر سیاست‌های جمهوری اسلامی از جمله سیاست‌های برنامه‌های موشکی و پهپادیش اینها مخالف روح برجام بودند. و البته دیدیم که اون در واقع تحلیل هم درست بود. منافع و در واقع درآمدی که جمهوری اسلامی از طریق برجام به دست آورد مستقیما در برنامه‌های موشکی و تقویت گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی هزینه شد و بعد هم دیدیم که چگونه 7 اکتبر و حوادث یک سال گذشته شکل گرفت. بنابراین اگر معامله‌ای هم در کار باشه، جمهوری اسلامی خیلی خیلی بیش از اینها باید در واقع امتیاز بده. اگر در برجام در واقع اومدن راکتور آب سنگین عراق رو بتون ریختن توش، بسیار میزان زیادی از اورانیوم غنی شده رو از ایران خارج کردن، به روسیه بردن، الان هم در واقع هر پیش نیاز هر توافقی این خواهد بود که اورانیوم غنی شده با غلظت بالا که در واقع ماده خام اولیه برای ساخت سلاح هسته‌ای هست در اختیار جمهوری اسلامی نباشه. بنابراین پیشنهادهای این شکلی که ما بیایم در واقع در این حد نگه داریم ولی شورای حکام قطعنامه‌ای صادر نکنه یا بعداً با حفظ همین مواضع بخوام برن به سمت اینکه به توافقی با آمریکا دست پیدا بکنن، نه اروپا امروز این رو میپذیره، نه خود ترامپ میپذیره و نه اسرائیل. به نظر من جایی برای این معاملات وجود نداره. اگر معامله‌ای باشه با هزینه‌های خیلی بیشتر و عقب نشینی‌های خیلی بیشتر از برنامه هسته‌ای و دستاوردهایی که تا الان داشتن همراه خواهد بود. در غیر این صورت چشماندازی برای معامله وجود نداره، هر چقدر هم که آقای ترامپ علاقه‌مند و مشتاق به معامله باشه. اما شرایطی وجود دارن، زمینه‌هایی وجود دارن که و نیروهایی در این معادله وجود دارن، از جمله اسرائیل، که اساساً به امکان این رو به وجود نخواهند آورد که با حکومتی مثل جمهوری اسلامی به توافق برسن و در این حال 185 کیلوگرم مثلا اورانیوم غنی شده با غلظت 60% رو هم بگذارن در اختیارش باقی بمونه که هر موقعی که مجددا هوس کرد یا خودش رو در موقعیت بهتری دید، در عرض چند روز بتونه اون رو به 90% برسونه و بعد اقدام بکنه برای اینکه در واقع بره به سمت ساخت سلاح هسته‌ای. ممنونم از هر دوی شما آقایون. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو، و آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند. رهبر جمهوری اسلامی در جمع گروهی از زنان حوزه علمیه قم گفته حوزه‌های علمیه باید در مورد پدیده‌های جدید و مختلفی مثل موضوعات مالی و حتی رمز ارزها نظر بدن. علی خامنه‌ای گفته حوزه‌های علمیه نیازمند پیشرفت و تحولند و باید برای امور مهم جامعه از جمله مسائل پولی و اقتصادی، حکمرانی و خانواده نظر داشته باشند. ما امروز راجع به پول احتیاج داریم حوزه نظر بده، راجع به پدیده‌های گوناگون مربوط به مسائل مالی و پولی و اقتصادی مجبور نظر بده، رمز ارز باید نظر بده، راجع به مسائل خانوادگی باید نظر بده، راجع به مسائل جدیدی که پیش میاد باید نظر بده، راجع به اداره حکومت باید نظر بده، راجع به نحوه حکمرانی باید نظر بده. دین در همه اینها نظر داره، دین در همه اینها فکر داره، راهنمایی داره، منطق داره، سرمشق داره. باید این سرمشق رو پیدا کرد، باید روش کار کرد.
مهدی خلجی، تحلیلگر مسائل ایران از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای خلجی، همین الان هم حوزه‌ها خیلی خجالتی نیستن، در همه زمینه‌ها معمولاً اظهار نظر میکنن. چه چیز بیشتری به نظرتون آقای خامنه‌ای میخواد؟ ببینید، اولا که اونچه که در حوزه‌ها شما میخونید ارتباطی با واقعیت زندگی نداره. مثلا فرض بکنید که در مورد اقتصاد هنوز ما در فقه ما چیزی به نام پول، کردیت، بانک، اینجور چیزا مسائلی هستن که غیر قابل فهم هستن. هنوز از درهم و دینار و شتر و نمیدونم گاو و گوسفند و زمین و اینها مطرح هست درش. بنابراین دنیای فقه ما اصلا برای زندگی جدید و به اصطلاح مناسبات جدید اقتصادی و اجتماعی ساخته نشده، یا تصور که از خانواده است. اصلا فقه یک نظامی است که مبتنی بر فرده، اصلا جامعه درش وجود نداره، دولت درش وجود نداره، نهاد درش وجود نداره. بنابراین یک تضادی وجود داره بین ایده ولایت فقیه و حکومت کردن، چون اصلا به اصطلاح فقه نمیتونه مبنای حکومت کردن قرار بگیره. این یک نکته. نکته دوم، وقتی آقای خامنه‌ای میگه که حوزه ها باید راجع به همه چیز نظر بدن، یعنی اون چیزی که حکومت میخواد حوزه ها باید از نظر دینی موجه بکنن. منظورش این هست. مثلا ما الان راجع به همین رمز ارزها و هر مسئله مالیاتشون مطرحه، مسئله خمس و زکاتشون مطرحه، مسئله نمیدونم بسیاری از مسائلی که جمهوری اسلامی میخواد و نیاز داره که توجیه دینی براشون پیدا بکنه، در حقیقت حوزه های علمی برای اون چه که حکومت میخواد توجیه دینی میسازن در همه مسائل. بنابراین حوزه ها قرار نیست که نظر بدن، بلکه قرار هست که نظرات حکومت رو یا خواست حکومت رو از نظر دینی مشروعیت و وجاهت ببخشن. در واقع پرسش منم همین بود، آیا تا همین الان چنین کاری دارن نمیکنن؟ خب خیلی از فتواهایی که میدن یا خیلی از نظراتی که صادر میکنن به نظر میرسه که کم و بیش همراه با نگاه کلی حکومت دیگه. ببینید، ما چیز نداریم به عنوان مثلا حوزه که نظرات خاص خودش رو داشته باشه. ببینید، آقای خمینی ایده اولیش این بود که باید فقه حاکم بشه، یعنی فقه شریعت به جای قانون عرفی یا قانون سکولار در حقیقت در کشور اجرا بشه. و بعد چه کسی میتونه اینو اجرا بکنه؟ فقیه، کسی که متخصص فقه هست. و اومد تئوری ولایت فقیه رو مطرح کرد. ولی وقتی به قدرت رسید دید که اساساً حکومت کردن در دنیای امروز با فقه موجود ممکن نیست. یعنی شما در فقه موجود زن نباید در تلویزیون بیاد، صدای زن نباید شنیده بشه، موسیقی نباید وجود داشته باشه، بانکداری کلا نباید وجود داشته باشه، نمیدونم مالیات نباید وجود داشته باشه. اصلا اگر قرار بود بر اساس فقه مملکت رو اداره بکنن باید مملکت تعطیل میشد. این بود که آقای خمینی اومد گفت مسئله مصلحت نظام رو مطرح کرد و گفت فقیه اون کسی نیست، ولی فقیه اون کسی نیست که فقه رو اجرا میکنه، بلکه اون کسی است که مصلحت رو تشخیص میده و برای مصلحت او حق داره که هم قوانین فقهی رو تعطیل بکنه هم قوانین کشور رو. یعنی در حقیقت ولی فقیه کسی نیست که مجری قانون هست، بلکه کسی است که حق داره قانون رو به حالت تعلیق در بیاره. این به این معناست که فقه در ایران، آقای خمینی فاتحه فقه و فقیه رو خوند. اولا گفت که ولی فقیه یک نفره، بنابراین همه فقهای دیگه مثل بقیه آدمان که غیر فقیه هستن باید از او تبعیت کنن، بنابراین دیگه مقام فقیه معنا نداره. ثانیاً فقه هم معنا نداره، به دلیل اینکه اون چه که حاکم به عنوان مصلحت تشخیص میده ولی فقیه اون هست که مهمه. بنابراین خود آقای خمینی گفت ولی فقیه میتونه نماز و روزه رو تعطیل بکنه، ولی فقیه میتونه قراردادهایی رو که با مردم بسته به طور یک طرفه فسخ بکنه. و بعد آخرش در اون نامش به آقای خامنه‌ای گفت و بالاتر از این مسائلی است که مزاحمت نمی‌کنم. یعنی به عبارت دیگه ولی فقیه هر کاری که دلش خواست میتونه بکنه، اما بر اساس مصلحت، نه بر اساس فقه. این اساس اختلافی بود که بین آقای خمینی و آقای منتظری هم بود. آقای منتظری میگفت که ولی فقیه در چارچوب فقه اختیارات داره، آقای خمینی معتقد بود که نه، اختیارات ولی فقیه نامحدود هست و ولایتش مطلق است. خب الان یک تضاد، یعنی یک شکافی وجود داره بین حوزه ها و بین حکومت. حکومت هر کاری دلش بخواد میکنه، مهم نیست که موافق فقه، مخالف فقه. از شما از احکام زندان ها بگیرید تا احکام مسائل مربوط به اقتصاد بگیرید، تا مسائل مربوط به مسائل نظامی بگیرید، مسائل هسته‌ای بگیرید. اصلا حکومت هیچ نیازی به اصطلاح فقه نداره که از او اجازه بگیره. اما برای اینکه از نظر عمومی اینها رو
رو موجه بکنه نیاز داره که هر بخشی از حوزه رو یک مسئولیت بده که شما بیاید راجع مسائل مثلا اینترنت، شما بیاید راجع مسائل رمز ارزها، شما بیاید راجع مسائل بانکداری ها، اون کاری رو که دولت میکنه، اون چیزی که نفع حکومت هست، اون چیزی که منافع حکومت رو تأمین میکنه از نظر فقهی توجیه کنه، به عبارت دیگه کلا شرعی بسازیم. شما میتونید از فقه همه چیز در بیارید، یعنی شما میتونید از فقه قتل امام حسین هم در بیارید، یعنی امام حسین رو با فتوای فقها میتونید بکشیدش. هیچ چیزی نیست که شما از تو فقه نتونید در بیارید. بنابراین فقه یک به اصطلاح خود فقها میگن صناعت الفتوا، یه صنعته، یه تکنیکه. شما با این مثل وکلا که میرن تو دادگاه هم میتونن از قاتل دفاع بکنن هم از مقتول، فقها هم میتونن فتوای قتل امام حسین هم صادر بکنن. بنابراین آقای خامنه‌ای از فقها میخواد که از حوزه ها میخواد که در حقیقت اون چرا که مطلوب حکومت هست، اون چرا که به نفع حکومت هست، اون چیزی که نیازهای حکومت رو تأمین میکنه از نظر فقهی موجه کنه تا مشروعیت نظام در حقیقت تأمین بشه، وگرنه در عمل حکومت اصلا هیچ نیازی به فقه نداره، همونطور که خود آقای خامنه‌ای هم فقیه نیست و اصلا هیچ نیاز به این نداره که آقای خامنه‌ای فقیه باشه، یعنی بدون اینکه آقای خامنه‌ای فقیه باشه ولی فقیه شد و هیچ نیازی به فقهش نبود. اصولا فقه در جمهوری اسلامی یک علم تشریفاتی است و حوزه هم فقط تأمین کننده یا کادر حکومتی است یا تأمین کننده مشروعیت نظام است. در واقع اگه درست متوجه شده باشم این که آقای خامنه‌ای میگه حوزه ها نیاز به تحول دارن، بیشتر مقصودش این نیستش که شبیه تینک تانک ها یا اتاق فکر عمل بکنن. به زعم شما نقشی که او برای اونها متصور هست بیشتر شبیه یک شرکت روابط عمومیه. دقیقاً یک شرکت روابط عمومی و یک جایی برای مثلا آموزش کادر، مثلا شما برای قاضی ها، برای عقیدتی سیاسی نیروهای مسلح، برای خیلی از جا. حتی ببینید ما الان حدود 20,000 نفر از طلبه ها رو وارد آموزش پرورش کردن در سالهای گذشته. این خب یه فاجعه بزرگه، ولی این کار حوزه رو این میدونن که در حقیقت وارد یه سری مشاغل بشه، حالا یا مشاغل در سطح بالا مثل امام جمعه ها، مثل خود امام جماعت ها در کل کشور که ما شاید حدود 80,000 تا مسجد داشته باشیم، یکایک این امام جماعت ها رو آقای خامنه‌ای تعیین میکنه، یعنی ستاد امور مساجد که زیر نظر آقای خامنه‌ای، یا امام جمعه ها رو یا رئیس عقیدتی سیاسی، اینا یک بخش حوزه کادر تربیت میکنه و یک بخش دیگر حوزه کاملا روابط عمومیه و تأمین کننده مشروعیت نظامه و به هیچ وجه در تصمیم گیری سیاسی نقشی نداره و اساساً از این که حوزه بتونه به طور مستقل بیاندیشه، به طور مستقل تصمیم بگیره، کاملا حوزه های علمیه از این جهت کاملا ناتوان شدن، عقیم شدن. حوزه های علمیه، فقاهت، مرجعیت کاملا از نظر فکری، عقلی و سیاسی در ایران عقیم شد. ممنونم از شما. مهدی خلجی، تحلیلگر مسائل ایران از واشنگتن دی سی با ما. رئیس جمهوری منتخب آمریکا قصد داره در 100 روز اول دولتش اقدامات زیادی برای محدود کردن مهاجرت و افزایش اخراج مهاجران غیرقانونی انجام بده. این اقدامات شامل پایان دادن به برنامه‌های حمایتی از برخی کشورها و اعمال سیاست‌های سختگیرانه‌تر در قبال مهاجران غیرقانونی خواهد بود. شاهین فلاح، حقوقدان و وکیل مهاجرت از استودیوی ما در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای فلاح، بر اساس آنچه که تا این لحظه از اطرافیان آقای ترامپ میشنویم و میدانیم، دولت دوم او چه رویکردی به نظرتون در زمینه مهاجران خواهد داشت، چه مهاجران قانونی و چه مهاجرت‌های غیر قانونی؟ بله، همونطور که ایشون تو کمپیناشون مکررن اشاره کردن، یه قسمت خیلی زیادی از سیاست‌های دولت آقای ترامپ بر مبنای و بر مدار مهاجرت خواهد بود. از اخراج، حالا ایشون اسمش رو گذاشتن، اخراج وسیع مهاجرینی که به صورت غیرقانونی در امریکا وجود دارن و بقیه موارد مهاجرت که بهشون سریع خواهم پرداخت. اون قسمتی از افرادی که به صورت غیرقانونی از مرز جنوب آمریکا وارد امریکا شدند و در حالا پروندهشون در حال رسیدگی در دادگاه‌های فدرال هست، قسمت اصلی در حقیقت میشه گفتش که هدف آقای ترامپ و سیاست‌های مهاجرت
مهاجرتیش اخراج این افراد هست. حالا چیزی که خودشون اسمش گذاشتن رسیدگی سریع به پرونده این دسته از مهاجرین. البته خب اینا باید در نظر داشت که اخراج سریع این مهاجرین نیاز به ارزم به خدمتتون بررسی در دادگاه‌های مهاجرت داره، چون به هر حال ما بحث دادرسی عادلانه رو داریم در امریکا که ایشون مجبور هستن که خب تعداد خیلی زیادی قاضی جدید احتمالاً استخدام بکنن، چون قضاتی که فعلا در دادگاه‌های مهاجرت هستن من بعید میدونم که انقدر تعدادشون انقدر زیاد باشه که بتونن به اون سرعتی که آقای ترامپ مد نظرشون هست بتونن به پرونده ها رسیدگی بکنن و دستور اخراج بدن، چون یه تعداد خیلی زیادی از همین افرادی که از جنوب آمریکا وارد شدن خب به هر حال پرونده هایی دارن، به هر حال پرونده های محکمی دارن از اینکه ترس برگشت به کشورشون دارن و مطابق کنوانسیون علیه شکنجه باید به عنوان مهاجر در آمریکا پذیرفته بشن و این مستلزم این هست که دادگاه مهاجرت به این رسیدگی بکنن. قسمت دوم بحث مهاجرت قانونی است. مهاجرت قانونی رو ایشون برنامه‌شون، حالا برنامه‌ای که قبلا در دولت قبلیشون داشتن این بود که خب یک سری از شرایط مهاجرت‌های قانونی رو تغییر بده. مثلا فرض بفرمایید دنبال این بودن که ایشون اون برنامه لاتاری که به هر حال یا گونه‌گانی که افراد ثبت نام می‌کردن و اسمشون در میومد، دنبال این بودن که خب اون تعداد ویزاهایی که سالانه برای اونها در نظر می‌گرفته شد رو بردارن و این رو به کسانی که در امریکا تحصیل کردن، دانشجویانی که در امریکا تحصیل کردن اختصاص بدن، که خب به هر حال در دولت قبل به اینجا نرسیدن که بخوان اون رو به عنوان یک قانون در کنگره آمریکا به تصویب برسونن. قسمت دوم قضیه به طور خاص در مورد مهاجران ایرانی، ببخشید چون فرصتمون کمی، اینو حتما میخوام ازتون بپرسم. دوره اول آقای ترامپ همزمان بود با آنچه که بسیاری او رو ممنوعیت ورود مسلمانان توصیف کردن، هرچند کشورهای دیگری هم در اون فهرست بود و میدونیم بسیاری از ایرانیان متاثر شدن. الان در دور دوم او چه میدونیم؟ یکی از نزدیکان او مثل آقای ماسک حرف از این میزنه که ایالات متحده از هجوم مهاجران ایرانی بسیار سود برده. آیا فکر میکنید که کسانی که به صورت قانونی میخوان، ایرانیانی که به صورت قانونی میخوان مهاجرت بکنن، شاید اتفاقا شانس بیشتری داشته باشن الان؟ من فکر میکنم اون دسته از مهاجرینی که تحت هدف دولت آقای ترامپ باشند و همونطور که آقای ماسک فرمودن، این هستش که احتمالاً ببرن به اون سمت که کسانی که نخبه هستن و کسانی که تحصیل کرده هستن روی پروگرام هایی که و روی برنامه هایی که برای نخبگان در نظر گرفته شده، شاید اونها کمتر تحت تاثیر قرار بگیرن. ولی اون چیزی که صحبتش شده این هستش که اون ممنوعیت مهاجرت یا اون تراول بانی که قبلا اسمش رو گذاشته بودن، صحبتی که هست این هستش که اون رو میخوان از دوباره برگردونن و اینکه آیا با چه شرایطی میخوان این تراول بان یا این ممنوعیت سفر رو برای کشورهای اکثرا مسلمان که بیشتر ایرانی‌ها تحت شعاع اون دستور قرار گرفتن، اینکه اون رو به چه شکلی، آیا به همون شکل سابق قرار هست که این رو اعمال بکنن هنوز معلوم نیست. چیزی که خودشون گفتن که شدیدترش خواهند کرد، ولی چیزی که من فکر میکنم این هستش که احتمالاً با برنامه‌ریزی بهتری و شرایط بهتری اون رو بخوان اجرا بکنن. حداقلش این هستش که اون ویورها و یا اون در حقیقت شرایطی که اون شخص میتونه وارد آمریکا بشه حتی با این دستور رو هم احتمالاً توی دستورشون قرار بدن و اینکه چه شرایطی شخص باید داشته باشه. در گذشته این بودش که شخص باید برای آمریکا مفید باشه، برای آمریکا ضرری نداشته باشه و اینکه ورود اون شخص در آمریکا به منافع ملی آمریکا کمک بکنه. این سه تا شرط رو در گذشته ما داشتیم بعد از دستور سومی که ایشون داد و دیوان عالی کشور آمریکا اون رو پذیرفت. آیا اینکه هنوز اون شرایط رو خواهند گذاشت هنوز نمیدونیم، ولی احتمالاً اون فرمان ممنوعیت سفر رو که تراول بن سابق بود رو احتمالاً یا با همون کیفیت یا با کیفیتی مشابه اعمال خواهند کرد که خب قطعاً ایرانی ها تحت تاثیر قرار خواهند گرفت. ولی با توجه به همون چیزی که شما فرمودید احتمالاً جامعه نخبه ایرانی مثل دانشجو و کسانی که از طریق نخبگی میخوان مهاجرت قانونی بکنن احتمالاً کمتر تحت شعاع قرار بگیرن.
ممنونم. شاهین فلاح، حقوقدان و وکیل مهاجرت از استودیوی ما در واشنگتن، و ممنونم از شما که بیننده برنامه بودید.